هنوز 2 ماه دیگه مونده که آیفون های 16 بیان و شایعات آیفون 17 شروع شد. 1 سال و 2 ماه قبل از اینکه بخوان بیان آیفون ها. یه چیزی در اومده به اسم آیفون 17 اسلیم. سایت مشرومه راجع به صحبت کرده و این اسلیم به معنای نازک احتمالاً اسم واقعی این آیفون نخواهد بود. همینجوری اسمشو گذاشتن اسلیم و دقیقاً قرار نیست منتظر آیفون با اسم رسمی اسلیم باشیم. شاید هم باشه، شاید هم نباشه. خیلی رندوم اسم احتمالا. این خبره داره میگه که آیفون های سری 17 احتمالا مدل پلاس نخواهند داشت و به جاش این اسلیمه میاد. اما تو شایعات ببین شایعه است 1 سال و خورده ای هم مونده تا بیاد. واسه همین تو همین یه چیزی هم که الان ما با هم میخوایم مرورش کنیم تناقض پیدا میشه. یعنی یه سری چیزا هستن که با هم یه مقدار مخالفن. از جمله این که ممکنه این آیفون اسلیم به جای آیفون پلاس بیاد، ممکنه پلاس حذف شه و این اسلیم کلن یه آیفون عادی باشه جدای پروها. یه حالت دیگهش هم هستش که یه آیفون 17 خالی داریم، 17 پرو مکس و 17 ای که همه اینه که داریم راجعش صحبت میکنیم که تو شایعات قبلا به این میگفتن آیفون اولترا و چند سال صحبتش هست. چند تا خصیصه داره. اولیش اینه که طراحیش نازک‌تره. تو این بخش میگه که احتمالاً کلاً ضخامت گوشی نازک‌تر باشه، داینامیک آیلندش کوچیک‌تر باشه و از بدنش هم به جای تیتانیوم از آلومینیوم استفاده میشه. حالا آلومینیومی که خیلی نازک باشه و محکم باشه، این مثلا چیزیه که آدم فکر میکنه شاید این به جای آیفون های 17 پلاس مثلا قراره این بیاد، چون آلومینیوم تیتانیوم نیستش. مورد بعدی دیسپلی کوچیکتر از سری پلاسه. ببین این سری پلاس آیفون 15 پلاس 6.7 اینچه سایز دیسپلیش، اما این تو شایعات میگن 6.55 یا 6.6 اینچ باید باشه که یه مقدار دیسپلی کوچیک‌تر میشه. نکته بعدی که گفته میشه اینه که قراره جای دوربیناش عوض شه. ببینید از اولین آیفون دوربینا همش این گوشه بوده و این قراره جاش عوض شه و بیاد وسط و احتمالاً هم به صورت خطی باشه که اینم یه حالیه دیگه. اگه قراره فیلم برداری 3 بعدی داشته باشیم به این صورت، بعد قرار آیفون های 16 شبیه 12 باشن، این 2 تا دوربین اگه داره این 2 تای اینجا باشن، یه ذره اینم جور در نمیاد که بخواد اینجا اینجوری خطی 3 تا دوربین بذاره و هست دیگه. حالا فعلا تو این شایعه اینجوری گفته. مورد بعدی دیسپلیشه که قراره گلس روش حالت آنتی رفلکتیو داشته باشه و وقتی نور مستقیم به دیسپلی اون میتابه گوشیمون مثل آینه عمل نکنه که باعث شه نتونیم ببینیم صفحه رو. یه هوا تقریبا میشه گفتش مات میکنن روی دیسپلی و خیلی کم که وقتی نوری مستقیم بهش میتابه مثل آینه کار نکنه. موضوع بعدی قابلیت دیسپلی پروموشنه که آلویز آن هم باید داشته باشه. خب الان این رو آیفون های پرو که هستش و اگه قرار این آیفون اولترا باشه و بالاتر از پروها باشه، خب طبیعیه باید این هم روش باشه. ولی وقتی مقایسه میکنیم با آیفون های 15 مثلا 15 خالی و 15 پلاس، خب اینا هنوز دیسپلی پروموشن ندارن، یعنی آلویز آن دیسپلی ندارن و رفرش ریتشون هم متغیر نیست تا 120 هرتز. واسه همین اگه قرار این آیفون اسلیم هم اینا رو داشته باشه، احتمالاً به عنوان یه آپشن داره ازش یاد میشه، احتمالاً این دوباره میره تو جایگزین آیفون پلاس. یه مورد دیگه هم که دوباره همین قصه است اینه که میگن 8 گیگ رم داره و از چیپ A19 باید استفاده کنه. خب 8 گیگ رمو که همه آیفون های 16 خالی هم الان باید داشته باشه، 16 پلاس هم باید داشته باشه، یعنی دیگه مختص آیفون های پرو نخواهد بود. واسه همین اینم یه چیز عجیب غریبیه این وسط. مورد بعدی دوربین سلفیه، دوربین جلو
که قرار رزولوشنش بشه 48 مگاپیکسل و سایز تصویر بزرگتر که کمک میکنه وقتی مثلا یه قابلیتی مثل سنتر استیج رو داره، وقتی زوم میکنه رو تصویر کیفیت پایین تر از 12 مگاپیکسل فعلی نیاد. یه نکته هم هستش راجع به دوربینا که مثلا دوربین آیفون 15 مثلا دوربین جلوش 12 مگاپیکسله، آیفون 14 هم دوربین جلوش مثلا 12 مگاپیکسله، ولی کیفیت تصویرشون خیلی فرق داره. این میدونین اختلافش از چیپی میاد که دارن. اینا یه چیپی دارن که در واقع پردازنده تصویره، سیگنال پروسسور، پیکچر ایمیج سیگنال پروسسور، یعنی پردازنده سیگنال تصویر، سیگنال عکس، که عکس رو میگیره و اون کارش اینه که دیتا رو تبدیل به، یعنی تصویر رو نور رو تبدیل کنه در نهایت به دیتا، بکنتش یه فایل عکس که ما میبینیمش. و هرچی پردازنده ایمیج عکس بزرگتر باشه، قوی‌تر باشه، تصویر که ما میگیریم بهتره. واسه همین این 12 مگاپیکسل ها همشون یکیه، واقعا دوربیناشون یکی نیست. یعنی دوربین جلوی آیفون 14 رو با آیفون 15 نمیشه مقایسه کرد چون چیپاشون با هم متفاوته. و اما نکته آخر که اینم باز ضد و نقیضه اینه که قراره این آیفون نازک 17 قیمتش بالاتر از آیفون های پرو مکس باشه. یعنی الان آیفون 15 پرو مکس از $1200 شروع میشه و این قرار قیمتش بالاتر از اون باشه. پس دوباره با توجه به این قیمت احتمالاً این همون اولترا خفن است که میگفتن و این نمیتونه جایگزین پلاس باشه. یه ذره متناقضه، خبره با خودش متناقضه نسبت به دیتایی که داریم. میبینیم که یه جوریه دیگه، دیتایی که راجع به آیفون 16 داریم اصلا اینو نقض میکنه یه سری چیزاشو. بعد بدنه آلومینیوم محکمترم، اونم خودش یه جوریه، ولی اگه آلومینیومه دیگه پروها نیست. اگه نازکتره اتفاقا تیتانیوم لازم داره. بین الان آیفون 16 پرو دورش تیتانیومه و این فریم دورش، ببین یه قاب دور داریم که فلزیه، بعد این قابه یک حاشیه هایی داره که از پشت بهش مثلا اون شیشه چسبیده، باتری روش سوار شده، نمیدونم مادربرد روش پیچ میشه، همه چیز روی اون سوار میشه. یعنی جدای فریم داخلی یه سری صفحه هم فریم خارجی یه سری صفحه هم داخلش داره. و وقتی مثلا تو آیفون های 16 دورش تیتانیومه و وسطش همچنان آلومینیومه و یه کار خیلی پیچیده و جذابی هم که اپل کرده بود این بود که تونسته بود آلومینیوم و به تیتانیوم جوش بده که نه یه پارچه اینا رو تولید کنه و اینا رو با هم ترکیب کنه که این ورش آلومینیوم باشه اون ورش تیتانیوم. و اگه قرار باشه گوشی خیلی نازکتر شه و قرار باشه که محکمتر بشه، سفت‌تر بشه، احتمالاً باید اون وسطاش هم حتی تیتانیوم بشه که خیلی هم مهم نیست. اون تیتانیوم دورش انقدر قوی هستش که کل فریم رو سر جاش نگه میداره و اون تو چی باشه خیلی مهم نیست. ولی اینکه کلا تیتانیوم حذف شه بشه آلومینیوم، این دیگه جور در نمیاد، با اینکه قیمت این گوشی باید بالاتر از پرو مکس باشه. دیسپلیش هم که کوچیک‌تره یه هوا، یه سری چیزاش با هم نمیخونه. ولی خب به مرور دیتا هرچی بیشتر در بیاد بیشتر با هم مرور میکنیم، لذتش رو میبریم دیگه از این مرور اخبار.